مادران و بانوان محترم و خواهران و دختران عزیز، همه شما را به افتخار روز مادر که در آغاز فصل زیبای بهار و در آستانه نوروز فرخنده پی تجلیل می گردد صمیمانه تبریک و شادباش می گویم. با هر یکی شما پیش از همه سلامتی و خوشبختی و اقبال نیک و خانه آباد آرزو می نمایم. با آغاز فصل بهار یعنی احیای طبیعت، برابر آمدن جشن مادران و بانوان، نشانه پاکی و زیبایی و آفرندگی موجود مقدس مادر می باشد. این روز مبارک نه تنها رمز احترام به مادر و ارزگذاری به مقام و منزلت و قدر و قیمت او می باشد، بلکه نشانه اعتراف سهم بلند زنان در پیشرفت دولت و پایداری جامعه به حساب می رود. مادر رمز جاویدانه حیات بشر، مهر و محبت پاک و به آلایش و سرچشمه اخلاق و آداب حمیده انسانی می باشد. زن مادر در تشکل شخصیت فرزند، پایداری عائله، آرامی و ثبات جامعه و پیشرفت دولت نقش بی‌نظیر و بی‌بها دارد. زیرا رشد جامعه با زحمت شبانه روزی، صبر و تحمل و محبت صمیمی مادران با تعلیم و تربیت نسل‌های سالم و سازنده تأمین می‌گردد. بزرگی زن مادر در طول تاریخ از جانب هزاران نفر متفکران و حکیمان و فیلسوفان و شاعران معروف دنیا به طور شایسته وصف و ستایش شده است و این عنعنه با صمیمیت و محبت نسل‌های انسانیت من بعد نیز ادامه خواهد یافت. زن مادر همچون موجود آفرنده فرزند نه تنها فرشته حسن و ملاحت و نفاست و زیبایی است، بلکه چون محور خانواده پیوندگر عائله با جامعه می باشد. این رسالت بزرگ است که مادر آن را در طول هزار سالها همچون نگاه دارنده زبان، فرهنگ و سنت و ارزش‌های نیک و سازنده ملت باستانی تاجیک اجرا کرده در تشکل خودشناسی و خودآگاهی ملی نسل‌ها نقشی برجسته بازیده است. امسال روز مادر به سال برای مردم ما مهم و تاریخی 35 سالگی استقلال دولتی کشور محبوبمان راست آمد. در رابطه با این می خواهم با افتخار و قناعتمندی اظهار نمایم که بانوان و زنان وطن دوست ما در دستاورد و پیشروی ها و آبادانی و سازندگی سرزمین اجدادیمان در ظرف بیش از 13 ساله سپری گردیده سهمی بزرگ گذاشتند. من
در ملاقات و سخنرانی های خود بارها گفتم که زنان و مادران با ننگ و ناموس ما هنوز در روزهای نهایت مشکل آغاز صاحب استقلالی در برقرارسازی حاکمیت کنیستانی، تحکیم صلح و ثبات و وحدت ملی سهمی بسیار ارزشمند گذاشتند. با در نظر داشته سهم و نقش زنان و بانوان در حیات دولت و جامعه از جانب حکومت مملکت برای بلند برداشتن مقام زنان و تأمین نمودن حقوق آنها یک قطار قانونها، استراتژیا و برنامه‌های دولتی و دیگر سند و نقشه‌ها قبول و عملی کرده شدند و حالا عملی سازی یک قسم آنها ادامه دارد. امروز بانوان و زنان و دختران ما همچون شریکان با اعتماد دولت در تطبیق هدفهای استراتژی ملی فعالانه سهم گذاشته ایستادند. تأکید می نمایم که احترام به زن مادر نه تنها وظیفه اخلاقی بلکه ضرورت سیاسی و اجتماعی دولت می باشد و حکومت مملکت از روزهای اول صاحب استقلالی حفظ حقوق و منفعت‌های آنها را یکی از سمت‌های کلیدی سیاست دولتی اعلان نمود. زیرا تجربه تاریخ ثابت می سازد که جامعه‌ای که به زن ارج می‌گذارد ثبات اجتماعی، وحدت ملی و رشد استوار در آن تأمین می‌گردد. با مقصد فراهم آوردن امکانیت‌های بیشتر برای دختران، یعنی باز هم بلند برداشتن سطح معرفت آنها، حالا در کشور کوتای پرزیدنتی عمل میکند که با استفاده از آن هزاران نفر دختران لیاقتمند از منطقه های دوردست مملکت امکان تحصیل در مؤسسه های تحصیلات عالی کسبی را پیدا نمودند. این اقدام همچون سرمایه گذاری به آینده ملت من بعد نیز ادامه داده می شود. زیرا هر یک دختری تحصیل دیده معنای یک عائله باسواد، یک نسل معرفتناک و یک جامعه پیشرفته را دارد. بزرگان گفتند که دانشمندی مرد سبب سوادناکی خاندان است، ولی دانشمند بودن زن عامل دانشمندی ملت می باشد. زیرا زن دانشمند و صاحب معرفت نسل باسواد را تعلیم و تربیه می دهد. واقعاً مقام زن از جمله مسئله علم و دانش آموزی او در دین مبین اسلام نیز بارها تاکید شده است. در اولین آیت کتاب آسمانی خداوند قرآن مجید کلمه اقرا نازل شده است، یعنی خواندن و از خود کردن علم و دانش تاکید گردیده است. در حدیث پیغمبر گرامی
حضرت محمد نیز آمده است که طلب علم بر هر مرد و زنی مسلمان فرض است. امروز زنان و بانوان تاجیک در همه بخش‌های اقتصادی ملی، کشاورزی و صناعت، انرژتیکی و ساختمان، بانکداری، صاحبکاری و خدمت رسانی و بخش‌های دیگر کار و فعالیت می‌کنند و با تشبثکاری و مسئولیت شناسی خود در رشد و پیشرفت کشور سهمی ارزنده می‌گذارند. بانوان و زنان ما اینچنین در فعالیت مقامات نمایندگی، ساختار و مقامات اداره دولت، ساختارهای نظامی و مقامات حفظ حقوق نقش نظررس دارند. یعنی حالا در کشور ساحه نیست که بانوان و زنان در آن سهمی ارزشمند نداشته باشد. دستگیری صاحبکاری و هنرمندی زنان، جدا نمودن گرانت‌های پرزیدنتی، پیشنهاد قرض‌های امتیازناک و تأسیس جایهای نوی کاری امکان دادند که مستقلیت اقتصادی آنها تقویت یافته رشد بی‌سابقه هنرهای مردمی تأمین گردد. سال 2025 برای دستگیری زنان صاحبکار و هنرمند از جانب نظام بانکی 8 میلیارد سامانه قرض داده شده است. همچنین خاطر نشان می سازم که در شرایط معاصر جهانی شوی و افزایش تهدید و خطرهای گوناگون با مفکوره نورسان و جوانان مسئولیت زنان و مادران باز هم بیشتر می گردد. پیشگیری از خرافات و تعصب و افراطگرایی و بیگانه پرستی پیش از همه از محیط عائله آغاز می شود و در نوبت اول محض مادر می تواند در ذهن و شعور فرزند حس وطن دوستی، خودشناسی و احترام به ارزش‌های ملی را تربیت و تشکل دهد. ما باید خوب درک نماییم که تربیت درست فرزندان کفالت سعادتمندی هر یک خاندان، ثبات جامعه و امنیت دولت می باشد. اگر امروز مادر فرزند خود را برای آموختن علم و دانش از خودکنی کسب و هنر و زحمت دوستی و سازندگی هدایت نماید، فردا جامعه و دولت از مشکلات و بدبختی ها امین میماند. بزرگان گفتند که تربیت فرزند هنوز از بطن مادر آغاز می شود و با مهر و محبت مادر تشکل و رشد می یابد. از این رو از همه مادران و بانوان عزیز دعوت می نمایم که به مسئله تعلیم و تربیت فرزندان و مخصوصاً آداب و اخلاق آنها با مسئولیت بلند مناسبت نمایند. آنها را به آموزش علم و دانش، کسب و هنر، احترام به قانون و ارزش‌های ملی هدایت سازند. زیرا آینده تاجیکستان صاحب استقلال محض در دست همین نسل نو است. همچنین
مادران و بانوان ارجمند ما باید در رعایت مقررات قانون‌های ملی درباره تنظیم جشن و مراسم و درباره مسئولیت برای تعلیم و تربیت کودک همیشه نمونه و پیشرفت جامعه باشند. زیرا زن و بانوی صرفه و سرشتکار برکت منزل و سعادت خاندان است. خصوصا در شرایط بسیار حساس جهان معاصر ما باید از زیاده‌روی و اسرافکاری و نمایشکاری و ظاهرپرستی خودداری کنیم. همیشه در فکر اهل عائله و فرزندان خود، یعنی در فکر زندگی بهتر باشیم. مادران و بانوان تاجیک دوام دهندگان کار و پیکار زنان قهرمان و تاریخ ساز ملت کهن بنیاد تاجیک می باشند و ما از آنها افتخار میکنیم. ما جوان مردان، یعنی فرزندان شما، مادران عزیز، با قدر شیر پاک و بیدارخوابی و زحمت‌های شبانه روزی شما همیشه میرسیم. شما را صدقاً دوست می‌داریم. شأن و شرف و قدر و منزلت شما را دائم پاس می‌داریم. ما تمام عمر شما را همچون فرشته آفرنده و تربیتگر و تعلیم دهنده نسل‌های سالم و ایجادکار به طور ارزنده و شایسته قدردانی میکنیم. با اظهار سپاس و منتداری برای زحمت فداکارانه و خدمت صادقانه اتان به وطن، بار دیگر همه شما مادران و بانوان گرامی و خواهران و دختران عزیز را به افتخار روز مادر از صمیم قلب تبریک میگویم. به هر یک شما سلامتی و خوشبختی، اقبال نیک و در جاده وطن سازی و دولت سازی، تحکیم صلح و ثبات، وحدت ملی و پیشرفت تاجیکستان عزیزمان برای کار آرزو می نمایم. جشن مبارک مادران و بانوان و خواهران و دختران عزیز.